برادر السلام علیکم. خوب هستین؟ جان شما جوره بخیر هستین؟ امروز ما صبح آمدم در هتل علی اصغر چایخانه که است دیگه اینا که است اینجی ناشته صبح تیار منه پراठه تخم دیگه باین پرسان منم از اینا گپ میزدم که اینا دیگه چی جور نه ناشته خو دیگه باین کرد. جور هستین؟ خیر خیریته؟ چی تیار میکنن شما برای ناشته صبح؟ برای ناشته صبح پراठा یا آملیت است، چوله است. صبح تایم. چند بجه اوتل شما واز می؟ اوتل 6:30 بجه واز. اور تا چند بجه میشه اوتل شما؟ است تا شام 8:30 9 بجه است. 8:30 9 بجه. دیگه تمام روز مردم پراठा اور چای چوله مخوره یا دیگه چیزا است؟ نه صبح تایم که است پراठा آملیت چوله مردم مخوره و زبات بده چشت که است چاول چوله دیگه. خب چاول چوله. ای دیگه چلیده مورا تا شاوره. تا شاور است. تا شاو چند بجه است؟ شاو تا 8:30 9 بجه است. 8:30 9 بجه. دیگه امی پراठा شما چندی میدین؟ پراठा دانه 35 روپیه. دانه 35. چای که است؟ چای که است کلان کو 50 روپیه. 50 روپیه. اور تخم که است؟ تخم پراठा 2 ریٹ 35 روپیه. خب اور این چند پراठा روزانه شما که است سودا میدین؟ روزانه مشنا 120 تقریبا سدنا مشنا. او ماشاءالله خوب چیزا سیل شما است. اور وہ کیسا ہے نالی دوستا ما شما را نشون میدم که ایگنا برای جای ششتم داره دبال که است جای ششتم است برای بچه که است فهمیدن دیگه اینجیم که است نه مردم که است میشنه ایگو که است چوکی دا برو انداختم میشنه چونکه هفته است یخیا است و در یخیا که است در هفته و ششتم چای خورده ناشته کدو مزه میده و باید ما شما رو بالمو برای ما شما نشون بدم که ایگنا جای ششتم کی داره دیگه ایگنا که است مو شما نشون بدم که جای ششتم بچه است چونکه جای چړای دیگه زیاد جای برای چړا نیه دیگه. برادر السلام علیکم. چطور هستین برادر؟ خوب این جور هستین؟ ٹھیک ٹھاک هستین؟ شما ناشته کردین برادر؟ چیز خوردین شما؟ چی خواستین برای خود؟ چای پراठा اور تخم آملیت هم بود. چطوره چای از نه چطوره برادر؟ چای مو ولا دفعه اینجا اومده. خب پراठा چای بود دیگه. پراठा شما مزدار. خب دیگه شما مطمئن هستین که پیسه شما حلال شده حرام نشده؟ بالکل. اور مردم را دوستا را شما ای ادوایز میدین که برای ناشته خوب که است در این جبای طرف رای سرخاگاه هتل است که همین جبای بنا ناشته کنه صبح که است مزه میده در آزاد فضا دمینه روی چیزی از مو که است اون بایپاس هم است ویو بسیار خوبصورت داره اینجا که است دیگه بسیار مهربانی شما جور باشین خوش باشین سلامت باشین مهربانی شما. برای خوب بود هتل نعیم که است در رای سرخاگاه که است آردر کردم امروز تخم پراठा اور چای دیگه ما ناشته منم پس شما را که است نه موگم که ناشته از نه چی رنگ بود آیا تا میار از مو شما پورا است یا نیه بسیار مهربانی شما. دوستامو ناشته آردر کرده بودی برای از ما خواهی چای پراठा اور دمی پراठा که است تخم هم اشتا ارده دیگه یک ریزه مهمانم در پالو از ما در ششته که مگم کچمو چای مخورم. نام تو چیه بچم؟ محمد بن حاج. محمد بن حاج نام است تو؟ اور تو برای چای خوردم ده پراठा گرفتم ده؟ 5 دانه پراठा مبرم بگی؟ چند دانه پراठा مبری؟ بگی؟ من حاجی. تو ایسون سلفی یار؟ ایسون سلفی نه؟ بگی 5 دانه مبرم بگی؟ 5 دانه پراठा مبری؟ بسیار خوب. برادرای ریزه بچه تو خوب امده برای 5 پراठा گسته خب؟ دیگه شما ما خواهش نم که شما باین اینجی در هتل از ایگنا کامیاب کنید ایگنا هتل از خود است اور کامیابی از ایگنا کسه در دستی از ما شما مردم است کامیابی چینل از ما در دستی شما دوستا است قوم است فهمیدین بسیار زیاد مهربانی شما اسمت یار پراठा از نه که تخم که سر خوب ما اینی که خوردم بسیار مزدار
خوب لگید من تست زی بسیار خوب است پراچه زی نخواستم و تخمم که منی زی است امروز بابا مردش ایجاد شده بسیار مهربانی بانک شما بخورم برای کسان